یکی از مشکلات خیلیامون مشکل کپی رایت هستش که تو این ویدیو میخوام این مشکل رو برطرف کنم. سلام، امیدوارم کارتون خوب باشه. میخوام دو تا روش بهتون یاد بدم که بتونید موزیکای بدون کپی رایت رو پیدا کنید. قبل از اینکه بریم برای آموزش، من آخر این ویدیو 5 تا موزیک براتون انتخاب کردم که میتونید دانلودش کنید. پس تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. قبل از آموزش لطفا این ویدیو لایک کنید، در مورد ویدیو نظر بدید و کانال یوتیوب منو سابسکرایب کنید. بریم برای آموزش. وارد یوتیوب میشید و در قسمت سرچ آدیو لایبرری رو تایپ میکنید. وارد چنل میشیم. میبینید که این چنل کلی تنوع موزیک داره که شما میتونید دانلودش کنید. روش بعدی، وارد استودیو یوتیوب میشید و گزینه آدیو لایبرری رو میزنید. برای هر نوع سلیقه اینجا موزیک هستش. با زدن این گزینه میتونید صفحات بعدی موزیک رو مشاهده کنید. و در آخر هم میتونید با زدن این گزینه موزیک خودتون رو دانلود کنید.
Never tell, just trust that I'll keep it locked in a cell. Never revealing no secrets you're keeping, these promises strong as a spell. I'll never tell. Yeah, I like you, that's for sure. Never have to close the door. Been a long time, a year before, and I'm missing you so bad. Gone away a month or more. Every show I call before, need to hear that voice, cause right now feels like it's been too long. I could never let you go on thinking about those secrets true. And I would never bet the world that I would find anyone like you. I'll never tell, just trust that I'll keep it locked in a cell. Never revealing no secrets you're keeping, these promises strong as a spell. I'll never tell. Oh, it's true. Oh, it's true. It's true. Oh, it's true. Oh, it's true. Oh, it's true. Oh, it's true. It's true. Oh, it's true. Oh, it's true. You're an angel, that's for sure. With some devil, hear you roar, but I like it, we on the floor. خب این ویدیو هم تموم شد. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. اگه این ویدیو دوست داشتید لطفا لایک کنید، در مورد ویدیو نظر بدید و کانال یوتیوب منو سابسکرایب بکنید. تا ویدیو بعد، خداحافظ.